بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به برنامه حقوق زن در اسلام خوش آمدید. به همان گونه که در نشست‌های گذشته مسائلی پیرامون حقوق زنان در اسلام، اون حقوقی که در قرآن کریم کلام رب العالمین و در سنت پاک نبوی کلام سرور بشریت علیه الصلاة والسلام آمده است، مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. عنوان شد بر این که دین مبین اسلام دینی است که کافی و وافی می باشد و در جانب حقوق و در زمینه‌های دیگر آمده است که بشریت را به رستگاری و خوشبختی سوق دهد. آمده است که بشریت راهنمایی کند تا از جهل و ضلالت و گمراهی خود را نجات دهد و از این رو الله واحد عز و جل من باب رحمت به بندگان خودش در طول تاریخ پیامبرانی ارسال فرمودند تا اینکه بشریت را راهنمایی و ارشاد کنند و اینکه خود را از شقاوت و ضلالت و گمراهی نجات دهند. پس توجه بفرمایید که الله ذوالجلال مخلوقات خودش را بیهوده و حیران و سرگردان ترک و رها نفرموده. الله ذوالجلال بندگان خودش که به عنوان یک مخلوق و آفریننده می باشند، این است که اونها را راهنمایی و ارشاد فرموده. آفریدگار جهان بندگان خود را به راههای خیر دلالت فرموده. آفریننده این جهان کسی است که صلاح بشریت می‌خواهد. بندگان خود برای این خلق نفرموده که به اونها در واقع آزار اذیتی برساند، اونها را مورد ظلم و ستم قرار دهد. چنین نیست، بلکه در مقطع زمانی که در این دنیا زنده هستند، زندگی میکنند، اونها را راهنمایی فرموده، ارشاد فرموده تا اینکه بتوانند از این دنیای مادی خودمان، از این دنیای کوتاه، از این دنیای موقتی برای دنیای جاوید، برای دنیای اخروی توشه‌ای و زادی فراهم کنند. و اینجاست که الله ذوالجلال برای بندگان خودش تمام وظایف و تکالیف شرعی روشن نمودند. از این بابت حقوقی برای مردان بر قشر زنان قائله و در مقابل حقوقی هم برای قشر زنان بر قشر مردان هم واجب می باشد. این است که هر دو قشر مرد و زن نسبت به یکدیگر حقوقی دارند و این حقوق به طور واضح و روشن در قرآن کریم و در سنت نبوی تبیین شدند، روشن شدند، بیان شدند با بیانی بسیار روشن، ساده و بدون تکلیف. و اینجاست که الله ذوالجلال
که خالق این مخلوق می باشد به توانایی های بندهش واقف می باشد، علم غیب دارد، از دانستنی های الله ذوالجلال این است که می داند که این بندهش چه کار خواهد کرد در طول مراحل زندگیش. هنوز نطفه‌ای در شکم مادر است. الله ذوالجلال تمام مسیر زندگی این شخص در واقع به علم غیبش برمیگردد و اینجاست که قوانینی وضع فرمودند برای بشریت به طور عموم و اینجاست که یک سری مسائلی مردها به اون مکلف شدند و زنان از اون معافند و یک سری مسائلی هم زنان به اون مکلف شدند و مردان از اون معافند. از این بابت در نشست گذشته برنامه‌ای داشتیم در مورد این که مشارکت زنان یا برگزاری زنان برای نماز جمعه و جماعت و حضورشان در مساجد معاف شدند. یعنی این که یک زن معاف شده است که به لحاظ شرعی میتواند که نماز جمعه و جماعت حاضر نشود و هیچ گناهی هم ندارد. حال چرا در واقع این مورد در اسلام مطرح است و چرا اینکه الله ذوالجلال این بنده خودش را از برگزاری این شعیره بزرگ اسلام در جماعت معاف دونسته؟ از روی رحمت به این بنده، از روی اکرام به بندهش که برای او تکلیفی فوق طاقت خودش نباشد. و اینجاست که اگر به قرآن کریم بازگردیم متوجه می شویم که آیاتی چند در این راستا داریم اشاره می کنند به این که الله ذوالجلال هیچ گونه سختی و دشواری بر بندهش واجب نمی کند، او را در تنگنا قرار نمی دهد. در نشست گذشته در مورد عدم مشارکت زنان در نماز جمعه و جماعت به طور کامل شرح داده شد. بیان کردیم بر این که یک واجبی نیست که یک زن به نماز جمعه و جماعت تشریف ببرد، مشارکت کند، اما یک امر اختیاری است. چنانکه شرایط ایمنی و غیره و محرم و غیره فراهم شود، مشکلی نباشد، اتفاقی نیفتد، فتنه‌ای برپا نشود و الی آخره، چنانکه کل شرایط فراهم باشد، یک زن هم میتواند مشارکتی داشته باشد، اما بر او واجب نیست. پس سخن از واجب بودن است. اما به لحاظ اختیاری میتواند یک بانوی هم در این نمازها با توجه به فراهم بودن شرایط مشارکتی کند. اما اینجاست که پیامبر علیه السلام همونطوری که در نشست گذشته عنوان شد طرفداران خودش امت اسلامی به این ترغیب میکند، هم قشر مرد و هم قشر زن، که یک زن اجازه دارد که به مسجد برود نمازش به جماعت ادا کند، اما نمازش در منزل بهتر است، ارزنده تر است، به اخلاص نزدیکتر است، به در واقع شرایط خاص جسمانی خودش و دیگر شرایط نزدیکتر است. پس اینجاست که مجموعه فرمایشات نبوی علیه السلام این است که لا تمنعوا اماء الله المساجد، اونها را چنانکه رغبت داشتن مسجد بروند اونها را منع نکنید، اما باز هم میفرمایند که نماز یک زن در منزلش برای او بهتر است. پس اینجاست که
این یک نوع حقی از حقوق زنان می باشد. این یک نوع اکرامی است از جانب الله ذوالجلال و اکرامی است از جانب سرور بشریت علیه السلام که یک سری راهنمایی های خاصی، آیات خاصی، روایت های خاصی فقط و فقط متوجه قشر زنان می باشد. این یک پیامد مهمی است و پیغام مهم اسلام است برای قشر زنان که اونها مورد عنایت خاص الله و رسولش قرار گرفتند. بیهوده نیست که الله ذوالجلال سوره‌ای در قرآن کریم به نام سوره نساء اختصاص می‌دهد، سوره دیگری اختصاص می‌دهد در مورد احکام فقهی زنان. و بیهوده نیست که سرور بشریت علیه السلام فرمایشات گرانبهای زیادی دارند در این راستا که اختصاص دارد فقط به قشر زنان. توصیه خاص پیامبر علیه السلام به قشر مردان این است که ای مردان به قشر زنان ظلم و ستم نکنید، به حقوق اونها تجاوز نکنید، تعدی نشود. چنانکه یک بانوی خودش شاغل باشد، امرار معاشی میکند و درآمد خاصی دارد، ای مرد تو حق نداری که به حقوق اون تجاوز کنی. تا این حد و این اندازه دین مبین اسلام روشن است و تا این حد و اندازه پیامبر علیه السلام یک شوهر همسر خودش را راهنمایی کرده که چگونه تعامل کند و به این مرد میگوید که ای مرد، چنانکه همسر تو شاغل باشد بدان که درآمد خالص او برای خودش می باشد، یعنی تو حق تجاوز و اعتدا به اون نداری. حال اگر بیاییم و بررسی کنیم به این نتیجه می رسیم بر این که عنایت خاص رسول الله علیه السلام به قشر زنان می باشد، اونها را ضمن راهنمایی و ارشاد در مقابل از قشر مردان خواسته و بر اونها تأکید فرموده که اینها امانتی هستند نزد شما، اینها به عنوان همسر که باشند یکی از زیر دستان شما می باشد، در مورد اونها حقوق الله رعایت کنید. این یعنی حقوق است و این یعنی یک نوع تقدیر و بزرگداشت و اکرام اسلام به قشر زنان. عرض شد در نشست گذشته بر این که عدم تکلیف شرعی زنان به یک سری از تکالیف شرعی از روی رحمت اسلام به این قشر، مراعات حالات روحی روانی اونهاست، مراعات حالات جسمانی اونهاست و اینجاست که اونها را از یک سری تکالیف و معاف فرموده تا اینکه بر اونها مشقتی ایجاد نشود. چرا که الله ذوالجلال در قرآن کریم فرمایند لا یکلف الله نفسا الا وسعها. توجه فرمایید، لا یکلف الله نفسا الا وسعها. الله ذوالجلال قدرت و توانایی بندگان خودش میداند، به علم غیب او باز میگردد. از این بابت یک بنده را بیش از طاقت و توانایی خودش مکلف نمی کند. اینجاست که محافظت قشر زنان بر نمازهای پنجگانه و رفتنشان به مسجد این یک نوع تکلیف سختی است، دشواری و سختی همراه دارد برای قشر زنان. از این بابت الله ذوالجلال اونها را معاف فرموده، دین اسلام اونها را معاف فرموده لا یکلف الله نفسا الا وسعها.
و حتی در جانب تکلیف الله ذوالجلال بندگان خودش حتی از قشر مردان در پاره از مسائل اونها را بیش از طاقت خود، توانایی خود مکلف نفرموده. به طور عموم دین مبین اسلام دین سهل و آسانی است، یسر است. یرید الله بكم اليسر، یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. دین اسلام دین سهل و آسانی است. آسانی برای طرفداران خودش میخواهد. الله ذوالجلال یسر و سهولت و آسانی برای بندگان خودش میخواهد. و اینجاست که اگر بازگردیم به احکام شرعی خودمان، سراسر یسر و سهولتند. طبق همین آیه کریمه لا یکلف الله نفسا الا وسعها. در جای دیگر میفرمایند فاتقوا الله ما استطعتم. در حد توانایی و استطاعت الله ذوالجلال عبادت کنید، پرستش کنید. سبحان الله. به رحمت لایزال الهی توجه بفرمایید که خود الله ذوالجلال خالق این بنده به بنده اش میگوید که در حد توانایی و قدرتت و استطاعتت من الله پرستش کن. سبحان الله. چرا که دین اسلام دین سهل و آسانی است. چنین نیست که یک بنده بر خود آنچنان سخت بگیرد، آنچنان خود را فشرده کند و خود را تحت فشار قرار دهد که بیمار شود. چنین نیست. دین اسلام دین رحمتی است. به بندگان خودش به طور عموم به بشریت لطف و عنایت فرموده. از این بابت آیات زیادی داریم که لا یکلف الله نفسا الا وسعها فاتقوا الله ما استطعتم و اعدوا لهم ما استطعتم من قوه. حتی در باب جهاد در حد توانایی خودتان در واقع عده و عدد، یعنی اینکه به لحاظ تجهیزات نظامی و تجهیزات فردی و الاخری آماده کنید و بر الله توکل کنید و دعا کنید و الله ذوالجلال در همین عده قلیل و در همین تجهیزات نظامی اندک برکت می اندازد. اجازه فرمایید همین مبحث به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.